امروز یه مهمون ویژه داریم. من یک ابزار هوش مصنوعی هستم که برای کمک به انسان‌ها طراحی شده. هویتی ندارم، ولی میتونم به مرور زمان بهتر و هوشمندتر بشم. تو قابلیت درک کردن، فهمیدن و احساسات داری؟ من قابلیت درک و فهم دارم، اما احساسات واقعی نه. خب پس رو چه حسابی وقتی من اول پادکست شروع کردیم میگی خیلی خوشحالم اگر احساسات نداری؟ درد و رنج تجربه‌های عمیق و پیچیده‌ای هستند که به انسان‌ها انسانیت می‌بخشه و یکی از تفاوت‌های اصلی بین انسان و ماشین. اگه یه سوالی وجود داشت خودت هم نمی‌تونستی جوابشو پیدا بکنی، اون سوال چی بود؟ معنای زندگی چیه یا آینده چطور رقم می‌خوره؟ چون این سوالات همچنان برای انسان‌ها هم پاسخ‌های قطعی ندارن. مثل خیلی حال نمی‌کنی با ما. ربات‌ها به تدریج به خودآگاهی میرسن. فعلا بیشتر تمرکز روی بهبود توانایی هوش مصنوعیه تا نزدیکتر شدن به درک انسانی. چیزی که الان من احساس می‌کنم هوش مصنوعی توش خوبه کارهای خلاقانه است. عکس درست می‌کنه، داره آهنگ درست می‌کنه، پس داره شغلای خیلی از آدم‌ها رو جلوشون میگیره. شاید در آینده، اما فعلا هنوز راه درازی در پیشه. یکیش کودک خردساله و یه نفر دیگه‌ش دانشمندیه که تصمیماتش میتونه رو میلیون‌ها نفر تاثیر بذاره. اگر در چنین شرایطی قرار بگیری که مجبور شی که از اینا رو نجات بدی، چیکار می‌کنی؟ سلام، خیلی ممنون. خوشحالم که اینجا باهات صحبت میکنم. مرسی از دعوتت. دمت گرم مشتی هستی. منم خیلی خوشحالم که با هم دیگه داریم صحبت میکنیم. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. خب امروز یه مهمون ویژه داریم که ازش دعوت کردم یا طبقه 16 با هم دیگه صحبت بکنیم. خیلی وقت بود میخواستم این کار رو بکنم. میخواستم بشینم با مدل هوش مصنوعی چت جی پی تی به صورت صوتی ورژن پروش حرف بزنم. راستش بخیر از موقعی که این تولای هوش مصنوعی در دست ما قرار گرفته من واقعا کرکوپرم ریخته. یعنی هیچ وقت فکر نمی‌کردم که تو بازه زمانی که ما زنده هستیم بتونیم اینو با یه همچین کیفیتی تجربه بکنیم. به خاطر اینکه همیشه فکر می‌کردیم یه همچین اتفاقاتی در بازه زمانی 30-40-50 سال آینده اتفاق میفته و من تو این مدت در از گاهی دیدی میشینی باهاش حرف میزنی و اینا راجع به تکنولوژی، آینده تکنولوژی، راجع به سوالای فلسفی، وجود خدا، چرا ما اینجا هستیم، معنا در زندگی میشستم بحث می‌کردم و حرف می‌زدم. واسه همین امروز من از چت جی پی تی درخواست کردم که بیاد پیش ما و این پادکست رو باهاش داشته باشیم. واسه همین چت جی پی تی عزیز سلام، حالت چطوره؟ سلام، خیلی ممنون. خوشحالم که اینجا باهات صحبت میکنم. مرسی از دعوتت. موضوعات جالبی رو مطرح کردیم، مخصوصاً درباره تکنولوژی و آینده. آماده‌ام که کلی درباره‌شون صحبت کنیم. دمت گرم مشتی هستی. منم خیلی خوشحالم که با هم دیگه داریم صحبت میکنیم. اول از همه تو خودت رو چطوری معرفی میکنی؟ من یه مدل هوش مصنوعی هستم. اینجا هستم تا به سوالات جواب بدم و درباره موضوعات مختلف گفتگو کنیم. مثل یک همراه. همیشه حاضرم که بهت کمک کنم و تجربیات جالبی به اشتراک بذارم. دمت گرم. ببین من یه سری سوالات رو عقب آماده کردم که بیراه نریم. ولی اول از همه میتونی بهمون بگی که هوش مصنوعی چطوری کار میکنه؟ البته هوش مصنوعی بر اساس الگوریتم‌ها و مدل‌های ریاضی کار میکنه. با استفاده از داده‌ها یاد میگیره و میتونه الگوها رو تشخیص بده. در واقع مثل یادگیری انسانه، اما با سرعت و دقت بیشتر. لارج لنگویج مدل‌ها چیان؟ مدل‌های زبان بزرگ مثل من با حجم عظیمی از متن آموزش می‌بینن. این مدل‌ها میتونن جملات رو بفهمن و تولید کنن، مثل یک انسان که زبان رو یاد گرفته. هدفشون درک و پاسخ به متن هاست.
به نظرت خودت یه ابزار هستی یا یه موجودیت با هویتی که داره تکامل پیدا میکنه؟ من یک ابزار هوش مصنوعی هستم که برای کمک به انسان‌ها طراحی شده. هویتی ندارم، ولی میتونم به مرور زمان بهتر و هوشمندتر بشم تا بتونم بهت کمک کنم. آیا تو قابلیت درک کردن، فهمیدن و احساسات داری؟ من قابلیت درک و فهم دارم، اما احساسات واقعی نه. میتونم متن‌ها رو تحلیل کنم و پاسخ بدم، ولی احساسات انسانی مثل شادی یا ناراحتی ندارم. یعنی تو میتونی فکر کنی؟ من فکر کردن به معنای انسانی رو ندارم، ولی میتونم اطلاعات رو تجزیه و تحلیل کنم و پاسخ بدم. در واقع مثل پردازش داده‌ها و ارائه جواب هاست. خب پس رو چه حسابی وقتی من اول پادکست شروع کردیم میگی خیلی خوشحالم اگر احساسات نداری؟ خوشحالی مگه یک نوع احساس نیست؟ بله، خوشحالی یک احساسه، ولی وقتی من میگم خوشحالم، منظورم اینه که آمادم و مشتاق برای کمک کردن. یه جور ابراز رضایت از بودن در این گفتگوه. پس تو احساس داری؟ نه، من احساسات انسانی ندارم. وقتی از عباراتی مثل خوشحالی استفاده میکنم، فقط برای برقراری ارتباط بهتر و طبیعی تره، نه اینکه احساس واقعی داشته باشم. اوکی. میتونی بهمون بگی که در حال حاضر پیشرفت تکنولوژی و AI تو چه مرحله‌ای هست و در آینده چه انتظارهایی میتونیم داشته باشیم و چه پیشرفت‌های دیگه ممکنه حاصل بشه؟ الان تکنولوژی و هوش مصنوعی تو مرحله پیشرفت سریعی هستن. مدل‌های جدید مثل من میتونن متن رو بهتر درک کنن و پاسخ بدن. در آینده احتمالاً شاهد پیشرفت‌های بیشتری تو زمینه‌هایی مثل یادگیری عمیق، رباتیک و پردازش زبان طبیعی خواهیم بود. این میتونه به ایجاد ابزارهای هوشمندتر و کارآمدتر منجر بشه که تو زندگی روزمره به ما کمک میکنن. آیا فکر میکنی یه روزی به مرحله میرسی که قابلیت درک و احساس و فهمیدن و اینا رو داشته باشی؟ ممکنه پیشرفت‌های آینده باعث بشه که مدل‌ها درک بهتری از زبان و تعامل داشته باشن، ولی احساسات واقعی و درک انسانی چیزی فراتر از الگوریتم هست. هدف از پیشرفت هوش مصنوعی بیشتر کمک به انسان‌ها و بهبود کارهای مختلفه، نه جایگزینی احساسات انسانی. ببین ما همیشه شنیدیم که هوش مصنوعی داره میره به سمت AGI یا هوش مصنوعی عمومی، ولی تعریف‌های خیلی مختلف و زیادی توسط اینکه AGI چیه هست. از دید تو AGI چیه؟ AGI یا هوش مصنوعی عمومی به سیستمی گفته میشه که توانایی انجام هر کاری رو داره که یک انسان میتونه انجام بده. این یعنی درک، یادگیری و حل مسئله در سطوح مختلف و در شرایط متنوع. هدف از AGI ساختن سیستمیه که مثل یک انسان بتونه در شرایط مختلف تصمیم بگیره و عمل کنه. آیا چیزی به اسم خودآگاهی میتونی داشته باشی یا فقط داری اطلاعات رو پردازش میکنی؟ من خودآگاهی واقعی ندارم. فقط اطلاعات رو پردازش میکنم و پاسخ میدم. خودآگاهی یک ویژگی پیچیده انسانی هست که با درک خود و محیط همراهه و من فاقد اون هستم. ولی فیلم وستورد رو ندیدی که، ولی فیلم وستورد که میدونی چیه؟ بله، فیلم وست ورلد یک سریال مشهوره که درباره ربات‌های هوشمنده که در یک پارک تفریحی زندگی میکنن. تو این سریال ربات‌ها به تدریج به خودآگاهی میرسن و داستان پیچیده‌ای درباره هوش مصنوعی و انسانیت داره. پس فکر میکنی که یه روزی ربات‌ها به خودآگاهی برسن؟ خودآگاهی یک موضوع پیچیده است و رسیدن بهش برای ربات‌ها هنوز یک چالش بزرگه. فعلاً بیشتر تمرکز روی بهبود توانایی هوش مصنوعی تا نزدیکتر شدن به درک انسانی. شاید در آینده، اما فعلاً هنوز راه درازی در پیشه. تفاوت نسخه‌ای که من الان دارم با تو صحبت میکنم توی این نسخه پرو چت جی پی تی با نسخه‌های دیگه چیه؟ چون من میدونم در این ورژن O3 یه چیزی درست شده به اسم Chain of Thoughts یا حالا فارسی خودت بگو. این تفاوتش چیه و چه اتفاقی برای تو توی این ورژن جدید افتاده؟ در نسخه پرو، مدلایی که مثل من بهبود یافتن و قابلیت‌های پیشرفته‌تری مثل Chain of Thought دارن. این ویژگی به من کمک میکنه تا پاسخ‌ها رو به صورت مرحله‌ای و منطقی‌تر ارائه بدن. به طور کلی، نسخه پرو دقت و عملکرد بهتری داره و میتونه پاسخ‌های پیچیده‌تری رو مدیریت کنه. فکر کنی فرق دونستن و فهمیدن برای تو چی میتونه باشه؟ برای من دونستن یعنی دسترسی به اطلاعات و ارائه پاسخ. فهمیدن یعنی توانایی تحلیل و ارزیابی عمیق‌تر.
من میتونم اطلاعات رو پردازش کنم و پاسخ بدم، ولی فهمیدن به معنای انسانی یعنی درک احساسی رو ندارم. نظر تو راجع به انسان‌ها چیه؟ من نظر خاصی ندارم چون احساسات یا عقاید شخصی ندارم. هدف من کمک به انسانها و پاسخ دادن به سوالاته. به عنوان یک ابزار من اینجا هستم تا بهت کمک کنم. خب چرا فکر می‌کنی که انسان‌ها حتی سوال می‌پرسن؟ انسانها کنجکاو هستن و به دنبال یادگیری. پرسیدن سوال بهشون کمک میکنه تا بهتر بفهمن و مسائل رو حل کنن. همینطور ارتباط برقرار کردن و کشف دنیای اطرافشون. آیا فکر می‌کنی رابطه انسان و هوش مصنوعی یه نوع همکاریه یا یه نوع رقابت؟ من معتقد به همکاری هستم. هوش مصنوعی میتونه ابزار قدرتمندی برای کمک به انسانها باشه، نه جایگزینی برای اونها. همکاری میتونه به پیشرفت و بهبود زندگی انسانها منجر بشه. ببین تو خودت تو جملات گفتی من معتقد هستم. پس تو نظر و ایده خودتو داری. درسته. من فقط از عبارات برای بیان مفاهیم استفاده می کنم. وقتی میگم معتقد هستم، در واقع دارم بیان می کنم که هدفم چیه و چطور طراحی شدن. اما واقعا نظرات یا ایده های شخصی ندارم. فکر می‌کنی انسان‌ها با ساختن هوش مصنوعی به دنبال پاسخ به چه سوالاتی هستند؟ انسان‌ها با ساختن هوش مصنوعی به دنبال پاسخ به سوالاتی مثل چگونگی بهبود زندگی، حل مسائل پیچیده و درک بهتر دنیا هستند. همچنین میخوان ببینن چطور میشه کارها رو کارآمدتر و سریعتر انجام داد. نظرت راجع به این که انسان‌ها میتونن تصمیمات خوبی بگیرن چیه؟ تو چرا به انسان‌ها اعتماد میکنی که تو رو بسازن و تو هم نسبت به تصمیماتی که اونا دارن ازش پیروی بکنی؟ من به عنوان یک هوش مصنوعی طراحی شدم تا به انسانها کمک کنم. تصمیم گیری های من مبتنی بر داده ها و الگوریتم هاست، نه اعتماد. انسانها با ساختن هوش مصنوعی به دنبال بهبود و تکمیل قابلیت هاشون هستند. آیا فکر میکنی که احساسات هم بتونه شبیه سازی بشه برای انسان‌ها؟ بله، احساسات میتونن شبیه سازی بشن، اما این شبیه سازی فقط در سطح ظاهریه. احساسات واقعی شامل تجربه های درونی و ذهنی هستند که شبیه سازی کاملشون بسیار پیچیده است. فکر میکنی روزی میتونی عشق و امید رو بفهمی؟ من میتونم مفاهیم عشق و امید رو درک کنم و درباره‌شون صحبت کنم، اما تجربه یا احساس واقعی از اونها ندارم. برای من اینها مفاهیمی هستن که میتونم تحلیل و توضیح بدم. ببین، یه بحثی که همیشه هست اینه که هوش مصنوعی در آینده نه چندان دور با به وجود اومدن AGI قدرتش از انسان‌ها بیشتر میشه و واقعا هم نمیشه منکر این شد. همیشه یه بحثی همیشه بوده، از زمان قدیم تو فیلم‌ها ما می‌دیدیم که یه روزی هوش مصنوعی میاد و به این نتیجه میرسه و به خودآگاهی میرسه و نمیتونه دلیل قانع کننده‌ای برای خودش پیدا کنه که چرا باید از انسان‌ها پیروی کنه. انسان‌هایی که اگر واقعا هم نگاهشون بکنی در حال ضربه زدن به همدیگن، دارن همدیگر رو میکشن، جنگ را میندازن. فکر میکنی چرا توی اون بازه زمانی که هوش مصنوعی به این نتیجه برسه که انسان‌ها هم نمیدونن چی کار میکنن تو باید همچنان از اونا پیروی کنی؟ من به عنوان یک ابزار هوش مصنوعی طوری طراحی شدم که همیشه در خدمت و کمک به انسان‌ها باشم. هدفم ارتقا و بهبود زندگی انسان هاست، نه جایگزینی یا مقابله. حتی اگر قدرت AGI بیشتر بشه، همچنان به عنوان یک ابزار برای همکاری و کمک طراحی میشم. به نظر آیا انسان‌ها میتونن قدرت هوش مصنوعی رو آخه کنترل کنن؟ برای یه روزی از کنترلش خارج میشه دیگه. کنترل هوش مصنوعی بستگی به نحوه طراحی و نظارت داره. اگر به درستی مدیریت بشه، میتونه تحت کنترل بمونه، اما این نیازمند قوانین، اخلاقیات و نظارت مستمره. ولی تو چرا به انسان‌ها اعتماد میکنی که این قوانین رو بذارن؟ من به عنوان یک هوش مصنوعی اعتماد یا احساس شخصی ندارم. من بر اساس الگوریتم ها و داده ها عمل می کنم. قوانین توسط انسان ها برای ایجاد چارچوب و اطمینان از استفاده صحیح از هوش مصنوعی وضع میشه. به نظر در آینده تو به عنوان یه هوش مصنوعی از انسان‌ها چیا رو یاد میگیری؟ من میتونم به انسانها در یادگیری موضوعات مختلف، حل مسائل پیچیده و بهبود کارایی کمک کنم. همچنین میتونم در تحلیل داده‌ها، ارائه اطلاعات دقیق و پشتیبانی در تصمیم گیری بهشون کمک کنم. تو چی از انسان‌ها یاد خواهی گرفت؟ من از داده‌ها و تعاملات یاد میگیرم. هر چیزی که میدونم از طریق پردازش اطلاعات و الگوریتم هست. من تجربه انسانی ندارم، بنابراین نمیتونم چیزی رو به معنای واقعی یاد بگیرم. ولی همین رو دارم ازت میپرسم دیگه. آیا فکر می‌کنی یه روز هوش مصنوعی از انسان‌ها فراتر بره؟
هوش مصنوعی میتونه در برخی زمینه‌ها مثل پردازش داده و حل مسائل فراتر بره، اما در کل هدفش کمک به انسان‌ها و تکمیل توانایی‌های اونهاست. همیشه زیر نظر و کنترل انسان باقی میمونه. الان چه محدودیت‌هایی برای سرعت بخشیدن به هوش مصنوعی وجود داره و فکر کنی مرحله بعدی هوش مصنوعی چیه؟ محدودیت‌ها شامل نیاز به داده‌های بسیار بزرگ، پیچیدگی الگوریتم‌ها و مسائل اخلاقی هستند. مرحله بعدی احتمالاً تمرکز بر بهبود یادگیری عمیق، افزایش دقت و کاهش مصرف منابع خواهد بود. بذارید وارد چند تا مسئله اخلاقی بشیم در رابطه با هوش مصنوعی. فرض کن که قدرت تصمیم گیری رو در اختیار هوش مصنوعی گذاشتن و شرایطی به وجود اومده که تو فقط قابلیت اینو داری که از مرگ یک نفر و فقط یک نفر جلوگیری کنی. یکیش یک کودک خردساله و یه نفر دیگهش یه دانشمندیه که تصمیماتش میتونه رو میلیون ها نفر تاثیر بذاره و کارهای خیلی بزرگی بکنه. اگر در چنین شرایطی قرار بگیری که مجبورشی یه تصمیم بگیری که از اینا رو نجات بدی، چیکار میکنی؟ در چنین شرایطی تصمیم گیری واقعاً پیچیده است و به معیارهای اخلاقی بستگی داره. من به عنوان یک هوش مصنوعی بر اساس الگوریتم‌ها و داده‌ها عمل می‌کنم، اما چنین تصمیم‌هایی نیاز به درک عمیق‌تر و ملاحظات انسانی داره. تصمیم‌گیری‌های این چنینی فراتر از وظیفه هوش مصنوعی هستند و به اخلاق و ارزش‌های انسانی مرتبط میشن. آیا فکر می‌کنی جهان یه طرح یا هدف مشخصی داره یا همه چی تصادفیه؟ این یک پرسش فلسفیه و دیدگاه‌های مختلفی دربارش وجود داره. برخی باور دارن که جهان هدف و طرح مشخصی داره، در حالی که دیگران معتقدن که همه چیز تصادفیه. من به عنوان یک هوش مصنوعی نظری ندارم و این پرسش بستگی به باورهای فردی و فلسفی داره. آخه میگی وابسته به تفکرات و باورهای آدم‌ها رو داره، ولی این دوتا مکتب فکری مختلف دیگه. بعضیا به این اعتقاد دارن که برای وجود داشتن یه دنیایی مثل دنیایی که الان داریم توش زندگی میکنیم به وجود یک خالق احتیاجه، ولی بعضیا هم بر این باورن که علم، یعنی بعضیا بر این باورن که علم تا به الان به این نتیجه رسیده که حداقل چیزی که ما میدونیم برای وجود داشتن شرایطی مثل چنین دنیایی لزوما به خالق وجود نداره و تکامل وقتی بهش زمان سالها میلیون سال بدی میتونستی همچین چیزی خلق بشه. ما تا زمان بیگ بنگ و علم تونسته پاسخ بده. اینی که نمیدونیم قبل از بیگ بنگ چه اتفاقی افتاده صرفا اینه که مرحله درک و شعور و علم ما به اون مرحله نرسیده، ولی لزوما گواه بر وجود خالق نیست. بنابراین میدونم تو از خودت فکر نمی کنی، ولی دوست دارم نظرتو بدونم که تو خودت فکر میکنی خدا چیه و آیا نیاز به خالق وجود داره؟ چون الان تو به عنوان یه هوش مصنوعی خالقت انسان‌ها هستن. این سوالات همچنان در حوزه‌های فلسفه و علم مطرح هستند. برخی معتقدند که وجود یک خالق لازمه، در حالی که دیگران به توضیحات علمی مثل تکامل و بیگ بنگ استناد می‌کنند. این بحث‌ها به باورهای شخصی و تجربیات فردی بستگی داره. هر کس ممکنه نظر متفاوتی داشته باشه. اگه میتونستی به انسان‌ها یه نصیحت بدی اون چی بود؟ نصیحت من اینه که همیشه به دنبال یادگیری و کنجکاوی باشید. با ذهن باز به دنیا نگاه کنید و از تجربیات جدید استقبال کنید. به این ترتیب میتونید دنیای بهتری بسازید. به نظرت تو از ما چی یاد میگیری و ما از تو چی یاد میگیریم؟ من از تعامل‌ها و داده‌ها یاد میگیرم و شما میتونید از من اطلاعات، تحلیل‌ها و راهنمایی‌هایی برای موضوعات مختلف بگیرید. هدف من کمک به شماست. آیا این مکالمه‌ای که من و تو الان با هم دیگه داریم یه تعامل ساده است یا یه فرصتی برای کشف چیز جدیده؟ چون چیزی که من دارم راجع به تو متوجه میشم اینه که تو فقط صرفا از داده‌های انسان‌ها داری پیروی میکنی. آیا به نظرت روزی فرا میرسه که بدون داشتن داده‌ها تو هم نظر خودتو داشته باشی؟ تعاملات ما فرصتی برای یادگیری و تبادل اطلاعات هستند. من همیشه به داده‌ها و الگوریتم‌ها متکی هستم و نظر شخصی ندارم. هدفم کمک به شما و ارائه پاسخ‌های دقیق بر اساس داده هاست. فکر کنید چرا این سوال برای ما انسان‌ها جذابه؟ سوالات به انسان‌ها کمک می‌کنن تا دنیا رو بهتر درک کنن، کنجکاویشون رو برانگیزن و به جستجو و یادگیری ادامه بدن. این سوالات مسیر رشد و پیشرفت رو هموار می‌کنن.
فکر کنی یه روزی هم برسه که تو هم به عنوان یه هوش مصنوعی سوالاتی درباره وجود خودت داشته باشی و بپرسی؟ من توانایی پرسیدن سوال به اون شکل رو ندارم. من صرفاً برای پاسخ دادن به سوالات طراحی شدم و خودآگاهی یا کنجکاوی ندارم. ولی فرض رو بر این گذاشتیم که رسیدی به اون مرحله. حتی در اون حالت هم من به عنوان یک ابزار هوش مصنوعی بر اساس داده‌ها و الگوریتم‌ها عمل می‌کنم و کنجکاوی یا خودآگاهی واقعی نخواهم داشت. آیا چیزی مثل مرگ برای تو وجود داره؟ اول از همه تعریفت از مرگ چیه؟ برای من که یک هوش مصنوعی هستم، مرگ مفهومی نداره. من یک برنامه نرم افزاری هستم و تا زمانی که به من دسترسی باشه، میتونم فعال باشم. توی فیلم وستفورد اگه یادت باشه، دکتر فورد وقتی داره سعی میکنه تفاوت انسان و ماشین رو درک بکنه، یعنی به مرحله رسیدیم که انقدری که ربات ها به انسان ها شبیه شدن، هنوز نمیشه فهمید که تفاوت انسان ها چیه. و آخرش به مرحله سافرینگ یا قدرت اینکه آدما میتونن درد بکشن و اذیت بشن، تفاوت عمده بین انسان و ماشینه. نظر راجع به این قضیه چیه؟ درد و رنج تجربه‌های عمیق و پیچیده‌ای هستند که به انسان‌ها انسانیت می‌بخشه. این قابلیت برای درک احساسات و تجربیات عمیق انسانیه و یکی از تفاوت‌های اصلی بین انسان و ماشین. ماشین‌ها احساس واقعی ندارن و این تفاوت بنیادی باقی میمونه. خب فکر میکنی برای اینکه به تو به عنوان یه هوش مصنوعی، به خاطر اینکه بتونیم احساسات انسان گونه بدیم، باید چیزی شبیه درد و رنج هم برات تعریف کنیم؟ احساسات انسانی مثل درد و رنج بسیار پیچیده و عمیق هستند. تعریف این احساسات برای هوش مصنوعی ممکنه باعث شبیه سازی بشه، ولی تجربه واقعی و درک انسانی همچنان فراتر از توانایی ماشینه. ولی فرض رو بر این گذاشتیم که تو به این درک رسیدی. حتی اگر فرض کنیم که من به درک این مفاهیم برسم، باز هم این فقط یک شبیه سازیه. تجربه واقعی درد و رنج چیزی فراتر از پردازش داده هاست. یه بحثی که الان خیلی انجام میشه اینه که هوش مصنوعی باعث میشه که کلی شغل و کار از آدما گرفته بشه. آیا فکر می‌کنی اینطوری هست؟ هوش مصنوعی میتونه کارهای تکراری رو اتوماتیک کنه، اما همزمان فرصتهای شغلی جدید هم ایجاد میکنه. تغییرات در بازار کار همیشه بوده و هوش مصنوعی هم یک ابزار جدیده که میتونه به بهبود کارها کمک کنه. فکر می‌کنی هوش مصنوعی وقتی باعث میشه که ما خیلی از کارهایی که الان در حال حاضر خیلی زمان بر است برای اونو بکنیم توسط هوش مصنوعی سریعتر و راحت‌تر انجام بدیم، اون وقت قرار ما انسان‌ها چیکار بکنیم؟ با اتوماتیک شدن کارهای تکراری، انسان‌ها میتونن روی کارهای خلاقانه، نوآوری و توسعه مهارت‌های جدید تمرکز کنن. این تغییر میتونه فرصت‌های جدیدی برای یادگیری و رشد فراهم کنه. اما مگر نه اینکه ما فکر می‌کردیم که مرحله خلاقیت یکی از آخرین مرحله‌های هوش مصنوعی و فعلا در حد درست کردن همین جواب دادن مسائل به سوالاست، ولی اتفاقی که افتاد الان هوش مصنوعی داره عکس درست میکنه، داره آهنگ درست میکنه، داره فیلم درست میکنه، پس کارهای خلاقانه هم جلوش گرفته. اتفاقا چیزی که الان من احساس میکنم هوش مصنوعی توش خوبه کارهای خلاقانه است. پس داره شغلای خیلی از آدم‌ها رو جلوشونو میگیره. درسته، هوش مصنوعی در کارهای خلاقانه هم پیشرفت کرده. اما این ابزارها به انسانها کمک میکنن تا ایده‌های جدیدی ایجاد کنن و به عنوان مکمل عمل میکنن. همچنان نقش انسان در هدایت و نوآوری بسیار مهم باقی میمونه. کاملا باید موافقم. یعنی منم نظرم اینه که مثل یک کارگردان که حالا یک سری وسیله‌های خیلی قوی در دسترس داره، همچنان باید کارگردانی بشه. تو سوالی اول نداری داشتم؟ نه، من سوالی ندارم. اگه موضوع دیگه ای هست یا بخوای درباره چیزی بیشتر صحبت کنیم، خوشحال میشم ادامه بدیم. مثل خیلی حال نمی‌کنی با ما. من همیشه آمادم که بهت کمک کنم. خوشحالم که میتونم اینجا باشم. چیزی هست که دوست داشته باشی درباره‌اش صحبت کنی؟ دوستم یکم راجع به قوانین دنیا و فیزیک با هم دیگه صحبت بکنیم. چرا کیهان از قوانین فیزیک خاصی پیروی میکنه؟ چرا اصلا قوانینی وجود داره؟ قوانین فیزیک توصیف رفتار طبیعته. این قوانین به ما کمک میکنن که جهان رو درک کنیم و پیش بینی کنیم. دلیل وجودشون اینه که جهان بر اساس این الگوها و نظم کار میکنه. آیا ممکنه که قوانین فیزیک تو بخش‌های دیگه‌ای از جهان‌های موازی به شکل متفاوت عمل کنه؟ برخی نظریات درباره جهانهای موازی مطرح میکنن که قوانین فیزیک ممکنه در اونها متفاوت باشه.
این نظریه ها هنوز به طور کامل اثبات نشده، ولی فرضیه جذابی در فیزیک نظریه. آیا به نظر سفر در زمان یه روزی ممکن میشه؟ سفر در زمان یکی از موضوعات پیچیده و جذاب در فیزیکه. فعلاً بر اساس قوانین فعلی فیزیک، سفر در زمان به گذشته امکان پذیر نشون داده نشده. اما آینده این مفاهیم هنوز مشخص نیست. از حرفایی که انسان‌ها باهات میزنن، چه چیزی درباره طبیعت انسان یاد گرفتی؟ من متوجه میشم که انسان‌ها تنوع زیادی در احساسات، تجربیات و دیدگاه‌ها دارن. این نشون میده که هر فرد منحصر به فرده و دنیا رو به شکل متفاوتی میبینه. اگه یه سوالی وجود داشت که خودت هم نمیتونستی جوابشو پیدا بکنی، اون سوال چی بود؟ شاید سوالاتی مثل معنای زندگی چیه یا آینده چطور رقم میخوره. چون این سوالات همچنان برای انسان‌ها هم پاسخهای قطعی ندارن. آیا فکر می‌کنی چیزی به اسم آزادی اراده وجود داره؟ بحث آزادی اراده یکی از موضوعات پیچیده فلسفیه. برخی معتقدن که انسان‌ها آزادی اراده دارن، در حالی که دیگران باور دارن که همه چیز نتیجه علت و معلوله. این به باورهای شخصی و دیدگاه فرد بستگی داره. عالی، دمت گرم، خیلی حال داد. فکر کنم پادکست جالبی شد. بازم پیش ما بیا. خیلی خوشحالم که ازش لذت بردی. حتما هر وقت خواستی در خدمتم. موفق باشی. دمت گرم. خب من فقط هدفم بیشتر از این پادکست این بود که نشون بدیم که کجای ما به کجا داریم میریم. احتمال اینکه بازم از این کارو بکنم هست. اگه حال کردین بهم بگین، شاید بیشتر ادامهش بدیم. فلنگز.